سلام، ملینا هستم. به کانال یوتیوب ما خوش اومدید. توی کانال ما پرونده های جنایی رو قراره که براتون بازگو کنیم و اگر به اینجور موضوعات علاقه‌مند هستید لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید هر وقت که ویدیوهای جدید گذاشتیم شما اول نفر باشید که مطلع میشید. خب این اولین ویدیوی منه و اگر که کمی چیزی داشت شما لطفاً بزرگواری خودتون ببخشید. خب قاتل سریالی که امروز میخوایم راجبش صحبت کنیم جان جورج هیگ است، ملقب به قاتل حمام اسیدی. جان متولد 24 ژوئیه 1909 در استنفورد لینکشیر بریتانیا به دنیا آمد. اسم پدر جان رابرت و مادرش امیلی نی هاتسون بودند که هر دو اینها مهندس بودند و عضو گروه برادران پلیموث که یک فرقه محافظه‌کار پروتستان بودن. خب حالا اگر راجع به این گروه اگه بخوایم صحبت کنیم تا بیشتر باش آشنا بشیم، این گروه از دوبلین ایرلند شروع شده و اولین جلسه‌های رسمیشون در سال 1825 برگزار شده که توی اون جلسات اولیه ادوارد کرونین که ظاهراً مشغول به تحصیل تو رشته پزشکی بوده، جان نلسون واربی یک کارمند از شهرستان ویکلو و جان گیفورد بلت که وکیل بوده شرکت کردن و این جلسات جوری بوده که فقط راجع به کتاب مقدسشون صحبت میکردن و سعی میکردن که این کتاب و گفته‌هاشو تفسیر کنن. این گروه یا جنبش کم کم بزرگتر و معروفتر میشن به طوری که در جلسات سالانه آنها افرادی مثل هنری دراموند و بنجامین ویلز نیوتن و جورج مولر هم شرکت میکردن. خب این گروه از دسامبر 1831 به انگلستان میان و اولین نشست خودشون رو توی انگلستان توی پلیموث برگزار میکنن و اینجا هم میتونن خیلی سریع پیشرفت کنن و گسترش پیدا کنن، جوری که در سال 1845 تقریبا 1000 نفر عضو این مجمع بودن و همونطوری که گفتم این گروه فقط به مسائل مذهبی توجه داشتند و بعضیشون هم خیلی تندرو بودن. پدر جان هم که آدم خیلی مذهبی بوده، جوری که دور تا دور خونهشون یه دیوار 3 متری میکشه تا افراد خونه نتونن زیاد با دنیای بیرون از خونه و جامعه ارتباط داشته باشن. جان ادعا کرده که در دوران کودکیش از کابوس‌های مذهبی رنج می‌برده. حالا نمیدونم درست میگه نه. با تمام محدودیت‌هایی که جان داشته تونسته بود توی خونه پیانو یاد بگیره و توی این کار خیلی پیشرفت میکنه و مهارتش توی پیانو زدن خیلی زیاد میشه. جان برنده بورسیه تحصیلی مدرسه گرامر ملکه الیزابت ویکفیلد میشه و بعد از اون یه بورسیه دیگه هم توی کلیسای جامعه ویکفیلد برنده میشه و اونجا به گروه کور کلیسا ملحق میشه. بعد از مدرسه توی شرکت مهندس موتور شاگرد میشه، اما بعد از 1 سال این کار رو ول میکنه و توی شرکت بیمه و تبلیغات مشغول به کار میشه. ولی توی 21 سالگی بهش مشکوک میشن که انگار داره از صندوق شرکت دزدی میکنه و اخراجش میکنن. تو تاریخ 6 ژوئیه 1934 جان 25 ساله با بیاتریس هامر 23 ساله که همه بتی صداش میزدن ازدواج میکنه، اما ازدواجشون زیاد دوام نمیاره. همون سال ازدواجشون یعنی جان به جرم کلاهبرداری میفته زندان و بتی هم اون موقع حامله بوده. بعد از به دنیا اومدن دخترش، بتی دخترش رو میده به سیستم بهزیستی و اونو میسپاره به خانواده دیگه و جان رو ترک میکنه. خانواده خود جان هم که پدر مادرش میشن از جان ناامید شده بودن و اونو طرد میکنن. توی سال 1936 جان به لندن نقل مکان میکنه و به عنوان راننده ویلیام مک سوان مالک ثروتمند پاساژهای تفریحی مشغول به کار میشه و از ماشین‌های مک سوان نگهداری میکنه. بعد یه مدت تظاهر میکنه که وکیله و به اتهام کلاهبرداری 4 سال میفته زندان. دقیقاً بعد از شروع جنگ جهانی دوم آزاد میشه و بعد از آزادیش دوباره به کلاهبرداری رو میاره
و چندین بار دستگیر میشه و به زندان میره. توی این مدتی که زندانی میشده یاد میگیره که چجوری با اسید سولفوریک میشه جسد قربانی ها رو حل کرد و این کار رو با آزمایش کردن روی موش ها یاد میگیره. توی سال 1943 در یک شرکت مهندسی حسابدار میشه و یه روز خیلی اتفاقی توی میخانه ویلیام مکسون رو میبینه و ویلیام جان رو به پدر و مادرش دونالد و امی مکسون آشنا میکنه. توی تاریخ 6 سپتامبر 1944 جان ویلیام رو میکشه و جسدش رو توی یک زیرزمین توی خیابون گلاسر 79 داخل یک بشکه 40 گالونی میندازه و اون بشکه رو پر از اسید سولفوریک میکنه و همونجا میذاره و میره. 2 روز بعدش برمیگرده میبینه که جسد کاملا از بین رفته و یه حالت لجن مانند گرفته و بعدش اون میبره و توی چاهی میندازه. دونالد و امی پدر مادر ویلیام که نگران شده بودن چون پسرشون چند وقت بود که هیچ خبر ازش نبود از جان پرسن که ویلیام کجاست و اینا. جان میگه که ویلیام برای اینکه از سربازی فرار کنه رفته یه جایی مخفی شده. دونالد و امی هم حرف جان رو باور میکنن و توی این مدت که اونو فکر میکنن پسرشون یه جایی رفته قایم شده برای فرار از سربازی، جان خونه ویلیام رو تصاحب میکنه، یعنی میگیره و بعد از تمام شدن جنگ دونالد و امی وقتی میبینن که با اینکه جنگ تموم شده ولی بازم هیچ خبری از ویلیام نیست بازم نگران میشن و انگاری که میخواستن با پلیس این موضوع در ارتباط بذارن، ولی جان زودتر دست به کار میشه و بعد تصمیم میگیره که اونها رو هم بکشه. تو تاریخ 2 ژوئیه 1945 اونها رو میبره به جاده گلاسر و مثل پسرشون اونها رو میکشه. بعد از قتل خانواده سوان جان چک های بازنشستگی ویلیام مکسون رو میدزده، همه اموالشون رو میفروشه و بعدش به یک هتل در کنزینگتون نقل مکان میکنه و خب جان قمارباز بوده و همه پولایی که دزدیده بوده رو تموم میکنه و برای فرار از بیپولی تصمیم میگیره بره سراغ یه خانواده دیگه. یه روز جان به عنوان پیانو نواز به آپارتمان هندرسون ها دعوت میشه و زمانی که توی آپارتمان بوده هفتیر آرچیبالد رو میدزده صاحب خونه رو و خواسته با همون تفنگ اونها رو بکشه. جان یه کارگاه کوچیک توی خیابون لئوپولد 2 کرولی ساکس اجاره میکنه و بشکه 40 گالونی و اسیدهاش رو به اونجا منتقل میکنه. توی 12 فوریه 1948 آرچیبالد هندرسون را به بهانه نشان دادن یه اختراع به کراولی میکشونه. به محض رسیدن اون به کارگاه جان با هفتیر خود آرچیبالد به سرش شلیک میکنه و اونو میکشه. بعد از کشتن آرچیبالد به همسرش روز زنگ میزنه و میگه که شوهرش مریض شده و باید به کارگاهش بیاد و روز هم خودش اونجا میرسونه و به ضرب گلوله جان روزو میکشه. اونها رو هم داخل بشکه میندازه و روشون اسید سولفوریک میریزه و یه نامه از طرف اونها جلب میکنه و تمام دارایی هاشون رو به قیمت 8000 پوند میفروشه به جز سگ و ماشین موتوری اونها رو که برای خودش نگه میداره. قربانی بعدی و همچنین آخرین قربانی جان زنی بوده به اسم اولیو دوراند دیکن 69 ساله، یک خانم بیوه ثروتمند که جان وکیلش بوده. در 18 فوریه 1949 جان اولیو رو به کارگاه خودش در جاده لئوپولد دعوت میکنه و با تفنگ آرچیبالد هندرسون از پشت به گردنش شلیک میکنه و همه لوازم با ارزش و قیمتیشو ازش میگیره و اونو توی حموم اسیدی خودش میندازه. 2 روز بعد از مرگ اولیو دوستش کنستانس لین گم شدنش رو به پلیس گزارش میده و پلیس شروع به جستجو و پرسجو از آشناها و دوستاش میکنه و اینجوری بود که نظر پلیس به جان جلب میشه، چون وقتی میرن سابقه جانو سرچ میکنن میفهمن که جان چندین بار به جرم سرقت و کلاهبرداری زندانی شده. پلیس با زیر نظر گرفتن جان میتونه یه سری مدرک علیهش پیدا کنه و همچنین کارگاهی که اجاره کرده بود رو هم پیدا میکنن و اینجوری میشه که جان دستگیر میشه. جان توی دادگاه ادعای دیوانگی میکنه ولی خب دادگاه این ادعاشو قبول نمیکنه و رد میکنه.
در نهایت جان به جرم تمامی این قتل هایی که انجام داده مجرم شناخته میشه و به اعدام محکوم میشه و در تاریخ 10 اوت 1949 در 40 سالگی به دار آویخته میشه. خب اینم پایان پرونده جان جورج هید. خیلی ازتون ممنونم که با صبر و حوصله گوش دادید و همتون رو دوست دارم. خدا نگهدار.